با درود به همه دوستای عزیز. امروز میخوام در مورد البته برنامه که نیستش، وبسایت Mirror Trading International صحبت کنیم. بودم من فکر کنم یه هفته در روزی هستش که اینجا عضو هستم و با $100 $110 فکر کنم شروع کردم. یه $10 رفرال از اون یکی اکانت خودم گرفتم و فکرم یه $7 $8 تو این چند روزه ما به دست آوردیم. یه ویدیو جالب هستش در مورد این وبسایت. یه مروری با هم میکنیم. من سعی میکنم صداشو یه مقداری کم بکنم که اذیت نشید شما. ببندیم. International made easy. You may be thinking about joining MTI, or you may be a member already. Either way, here are some of the main points. اینا که متوجه میشید داستان چیه. بریم جلوتر. Mirror Trading International is a میگه که این داستان Mirror Trading International لیگال کمپانی هستش، یه کمپانی هستش که ثبت شده تو ساوت آفریقا. شما خودتون هم اگر آفریقای جنوبی خودتون هم اگر یه سرچی بکنید تو اینترنت متوجه میشید که مشخص صاحبش کیه و چی کار داره میکنه. legally registered company in South Africa. The objective of Mirror Trading International is to grow your Bitcoin. میگه که هدف ما اینه که بیت کوین شما رو رشد بدیم. This is done by trading on the forex markets using Bitcoin as the base currency. که این کار به وسیله تریدینگ تو فورکس مارکت انجام میدیم و بیت کوین ترید میکنیم. Using advanced proprietary software that MTI has exclusively obtained. The results speak for themselves, and over the last 100 days of trading, the daily profit for the investor has been 0.5834%. خب این هم میبینید یه توضیح میده در مورد درآمدی که ممکن اینجا داشته باشین. اونا ترید میکنن با پول شما، یه درصدی هم به شما میدن که حالا روزانه ممکنه 0.5 باشه، یعنی اینکه نصف 1% باشه. حالا این یه مقداری بالاتر میره پایینتر میره، ولی خب اگر طمع نکنید به هر حال میدونید این سود کم میده، ولی سایتیه که لجیت ثبت شده. اگه موقعی مشکلی پیش بیاد آدم میتونه پولشو به هر حال با شکایت و این داستانا پس بگیره. Please remember that historical data is not an indication of future results. You can add to your investment by depositing at any time. Likewise, you can withdraw at any time. خب نکته مثبت اینجا این وبسایت اینه که شما لاک پریود ندارین. شما اگه به طور مثلا مینیمال اینوستی که شما باید بکنید میتونید اونجا بکنید $100 و این $100 حالا روزی 50 سنت $1 بستگی داره به شرایط تریدی که میکنن، ولی خب همون حدودا میفته، بیشتر نمیفته. به شما سود میده و خوبیش اینه که مثلا ماین کاپیتال و سایت های دیگه سرمایه شما رو نگه نمیداره. هر لحظه شما میتونید اون $100 $200 $1000 که اونجا ریختید در جا بکشید بیرون. With a company like Mirror Trading International, people often wonder where the greatest benefit is. The answer is simple. The greatest benefit you can get from MTI is by becoming a member or investor. You'll receive daily trading results from trades which take place from Monday to میگه که شما هر روز از دوشنبه تا جمعه یه ایمیل براتون میفرستن که نشون میدن چه ترید ما کردید، چقدر ما سود کردیم و ضرر کردیم. Friday. Compounding is automatic. اوکی، یه خوبی که داره اوایلش اینجوری نبود، ولی الان یه خوبی که داره اینه که شما سودی که میگیرید اتوماتیک میره تو پول، تو تریدینگ پول فکر کنم اسمش هستش. یعنی که چی؟ یعنی پول شما مثلا $1000 حساب کن ریختی، روزی بخوای مثلا $10 $5 $7 رو بستگی به شرایط داره در بیاری، این $10 شما مستقیم میره تو تریدینگ پول. بعد
$1000 شما میشه $1010، یعنی یه سود اضافی بابت اون $10 میدیم و این خودش اتوماتیک انجام میشه. This means your daily profit is added to your trading pool and it becomes your new balance in trade. Sit back, relax, and watch your Bitcoin grow. الان که داره چرت و As the پرت price of میگه. Bitcoin goes up, so will your investment increase in value. خب ولی یه نکته دیگه هم جالب هستش که شما بیشتر وبسایت هایی که میبینید شما اینوست میکنید به صورت به طور مثال بیت کوین. اگه بیت کوین مثلا الان فکر کنم 7000 خورده ای دلار هستش، 7190 تا 7100 خورده ای تا هستش. ولی کن شما وقتی که مثلا وبسایت های دیگه مثل ام پی تی نمیدونم پاسیو ترید، خیلی از وبسایت های دیگه شما وقتی که مثلا اینوست میکنین پولتون رو میذارید اونجا، شما بیت کوینتون تبدیل به دلار میکنه، نسبت به دلار بهتون سود میده. خب اگه بیت کوین گرون باشه به نفع شماست، کمتر بیت کوین میدین، ولی اگه بیت کوین ارزون باشه به ضرر شماست. ولی این سایت خوشبختانه خوبیش اینه که شما حساب کن بیت کوین که میذاری رو بیت کوین بهت سود میده. اگه بیت کوین مثلا 1000 تومنه، حالا 1000 تومن که نه، منظورم حالا مثلا $10,000، بیت کوین شما قیمتش میره بالا تو اون تریدینگ پولی که هستش، یعنی اینکه رو بیت کوین بهتون سود میده، تبدیل به دلار نمیکنه. ولی که شما میتونید تهش اون قسمت بنفیتی که گرفتین، سودی که گرفتین، ببینید قیمت دلاریتون چقدره. این ممکنه اگر بیت کوین بره بالا رشد کنه، بیت کوین بیاد پایین میاد پایین. و سعی کنین هیچ وقت زیر $100 نشه باشین. اگه زیر $100 داشته باشین، چنان که قیمت بیت کوین افت کنه مثل چند روز پیش که رسیده بود به 6400 500 تا، دیگه شما جزو سرمایه‌تون اگه زیر $100 باشه دیگه بهتون هیچ سودی تعلق نمیگیره. پس این خیلی مهمه. Remember, with historical results like these, your Bitcoin is growing. This is why we call MTI the investor's game changer. Join Mirror Trading International today and experience all the benefits for yourself. خب The optional MTI affiliate program. This is open to all members who have an investment in Mirror Trading International. The idea behind the affiliate program is to provide additional bonuses over and above your investment. You receive 10% referral bonuses on all new investments made by the people you introduce to MTI. Binary profit sharing bonus. خب ببینید میگه که شما 10% سود میگیرید اگه کسی بابت لینک شما ثبت نام کنه و این داستانا. ولی ببینید این به این صورت کار میکنه شما سمت راست دارین، سمت چپ دارین. باید تیم خودتون رو درست کنید. اگر یه موقعی ثبت نام میکنید باید از اول شروع کنید. ببینید مثلا پای چپ پای راست، همیشه باید یه پای چپ داشته باشید، یه پای چپ راست داشته باشید. شما میتونید اگه پول زیاد داری خودت دو تا دیگه، حالا با آی پی دیگه، حالا هر جوری دو تا اکانت دیگه درست کنی، راست چپ تو بزنی که بتونی یه بونتی دیگه داره، یه بونس دیگه هم داره که اونو بگیری. ولی کن برای اینکه اینو دریافت کنی حداقل اینوستت باید 200 باشه. این غیر از اون رفرال 10%. این یه بونس دیگه هستش که شما 20% میگیری، ولی خب نسبت به پایی که کوچیک‌تره بهت سود میده. 20% of the daily profits are shared between all qualified members in accordance with the size of their smallest team leg. To qualify for the weekly binary profit sharing bonuses, you will need to have introduced at least 2 investors to the MTI business, one in your left leg and one in your right leg. In addition to this, you will need to have a personal investment of خب اینجا هم کما این که میبینید میگه که شما حداقل باید 200 تا حسابتون داشته باشید که بتونید این سود رو بگیرید. at least $200. The affiliate program has been designed to help you earn additional weekly residual income, but may require you to do a bit of extra work. Please remember the affiliate program is optional and it is no way linked to the earning of your daily bonuses as an investor. For more information, please خب دیگه چیز خاصی نداره که میگه که اون پول سودی که بابت پولتون میگیرید ربطی برنامه رفرالمون نداره و از این داستانا. یه ویدئوی دیگه هم هستش، اینم صاحبشه. I had the pleasure of interviewing the CEO. با کی بود؟ با فکر کنم کریپتو آنالیزور یا همچین چیزی با اون مصاحبه کرده بود. البته قدیمیه، این مال نوامبر. ولی خب اگر تو اینترنت و یوتیوب بگردید
کلی داستان بابت این صاحبش رو نمیدونم این داستان ها پیدا میکنیم. من یه سرچی بکنیم برای شماها ببینیم. خب اگه داخل یوتیوب یه سرچی بکنید یه چند تا مصاحبه با خود صاحبش هستش. تو خودشون هم یه دونه کانال یوتیوب دارم، میتونید اینجا برید نگاه کنید. تازه الان بازم روزای تازه‌شه، یعنی اینکه خیلی وقت نیستش که شروع به کار کرده و یکی دو ماهی میشه، هنوز ممبر زیاد نداره. فعلا بهترین پلتفرم، حالا سود کم میده ولی خب پلتفرم خوبیه که بتونیم یه مقداری پول جمع کنیم. ببینیم پرزنتیشن همه به زبان انگلیسی و اسپانیایی و کلی اطلاعات در موردش هستش. یعنی آدمی نیستش که به این سادگی ها خودشون نشون میده هستش. از این بابت که این وبسایت این پلتفرم لجیت مشکلی نیستش. ولی بازم من تاکید میکنم که من فاینانشال ادویزور نیستم. کریپتو دنیای ناجوانمردیه. شما وارد هر اینوستینگ میشین، شما بابت هر سرمایه گذاری که میشید همش با ریسک خودتونه. این ویدیوها صرفاً کارهایی که من خودم انجام میدم و این مسافرت و جرنی من هستش توی مسیر برای درآمد بیشتر. با اینکه سودش کمه ولی خب من خوشحالم که اینجا حداقل یه سرمایه‌گذاری کوچیک کردم. سعی میکنم تا یه روزهای آینده یه 400-500 دلار اضافه تری اینجا برسیم که یه سود بیشتری بتونیم جمع کنیم و سعی میکنم حالا برداشت نکنم. ولی خب خوبیش اینه که برداشتش هم لیمیت نداره. 10 دلار 5 دلار شما میتونید برداشت کنید، فی هم نمیدید. هر موقع هم دوست داشته باشید میتونید والتتون رو خالی کنید. امیدوارم که بتونید از این ویدیو من استفاده کنید. سوال چیزی اگه داشتید حتما کامنت بذارید. ویدیو من سابسکرایب کنید، به دوستانتون معرفی کنید. روز و شب همگی خوش.